بالاخره شروع شد. سلام محمدم. سلام علیم. اومدیم که از اولش با شما شروع کنیم همه چیزو. کو اولش؟ اینم اولش. البته اولش این نیست، اینه که این از کجا اومد. امروز اومدیم اینو براتون آنباکسش کنیم که همین که ببینید قراره با چی کارمون رو پیش ببریم، چجوری قراره پیش بره، همین که یه کمکی بکنه به اونایی که مثل ما اول راهن و قراره شروع کنن کارو، و اینکه چه قابلیتایی داره و چجوری قراره پیش بره و اینا، و اینکه حدود قیمتیشو بهتون بگیم. البته تو تاریخ امروز که خدا میدونه بقیه‌اش چجوری میشه. 16 آبان 1403. خب البته فقط این در حد همینقدر آنباکس شده که اونجا تحویل بگیریم که سالمه. بچه این توی چند تا پک ارائه میشه این دستگاه کلا. یکی یه پک کومبوه که توی ایران هستش، یه پک عادیه دیگه، چیز دیگه توی جوش نیست. استیکر. آره از اینا که هیچ وقت نمیخونی. آره. بازم از اونا که نمیخونی و همینجور که نمیخونی و بعدیش هم نمیخونی. خب روزنامه. توی چند تا پک ارائه میشه توی ایران. یه دونه هستش که فقط دوربین عادیه، یه دونه پک کومبو هست که اینه، یه دونه دیگه ای هم هست که توی ایران کلا ارائه نمیشه، عرضه نمیشه. خب توی جعبه، یعنی توی باکسی که اول داریم، حالا اینجا توی دوربین این طرف هستش میگیره براتون. اول از همه خود دوربینه. این دوربینه که به این صورت روشن میشه و نگاه. اولین قابلیتی که دوربین داره سرخروسی که اسمش اینه که یه گیمبال 3 محوره داره که باعث لرزش گیری و کلا کارایی بهتر میشه. یه دوربین داره که حد اکثر میتونه تا کیفیت 4K و 120 فریم براتون فیلم برداری کنه. توی پک کومبو یه دونه پاور بانک هستش که زیر دیوایس وصل میشه. این پاور بانکشه. یکی دیگه آره. بعد از این یه به خاطر اینکه ارتفاع دوربین خیلی کوچیکه، یه دونه دیگه بسته داره که این هم زیرش وصل میشه. از پیچ به پایه میخوره، حالا خودش هم پایه داره، ولی این فقط کمکتون میکنه که دوربین خوش دست‌تر بشه واسهتون. مورد بعدی سپایشه که این هم سپایشه که از زیر به هم پاور بانکش هم پایه نگهدارنده معمولیش وصل میشه. خود دوربین نه خود دوربین فقط یه دونه پورت تایپ سی اینجا داره، دوتا خاراییه که نگه میداره. از بغل، البته بزن یه دقیقه یعنی خاموشش کنم، از بغل ورودی رمش هستش. اینجا یه دونه جویستیکه که میتونین دوربین رو باش تنظیم کنید و دکمه شات و فیلم برداریش. خب توی پک کومبو اینها بجز این البته این چند مورد و البته اینم بهتون نشون بدم، توی اینجا یه قابی هم وجود داره برای خود دوربین که دوربین به این صورت، بزنیم بیام نزدیک دوربین، اینجوری اول سرش و بقیه‌شو اینجوری جا میگیره توش برای محافظت بیشتر از خود دوربین. این 3 مورد و خود دوربین جانا. اینو به بچه‌ها بگو، هم سوالی که برام شما موقع فیلم برداری نمیشه از این استفاده. نه اون دوربین وقتی میچرخه و سوال شده بود که علی داشت بهم نشون میداد، ولی و این گیمبالش کلا نمیچرخه اون تو. آره باید یعنی در بیاد، فقط برای حمله نبود. اینا پک عادی دوربین هستش. این پاور بانک به اضافه میکروفون DJI 2 که یه دونه البته روش عرضه میشه، ست کاملش اگه بخوایم بخریم یه قیمت جداگونه ای داره و 2 تاست.
به اضافه این کابل شارژ توی همه پک ها هستش. نویزگیر میکروفون که برای استفاده توی باد و فضاهای باز که میخواین استفادهش کنید سر میکروفونتون قرار بگیره و یه بنده که کمکتون میکنه چون دوربین به شدت گیمبالش حساس هستش و آسیب پذیره کاملا. برای نگهداری بیشتر این به دردتون میخوره که کمک کنه مثلا آسیب کمتر ببینه. یه دونه چقدر کوچیکه، یه دونه مگنت هستش که پشت میکروفون به این صورت وصل میشه برای وصل شدن به یقه لباس و یه خوردم سفت. آره خیلی زیرش زیاده. اگه به عنوان مثال تیشرتتون مثلا یقش یه ذره شل باشه و اینجوری کج بشه میکروفون روش بخواد نصب شه، آره اینو یه ذره چیز کن. الان مثلا به عنوان مثال نه بیارش پایین‌تر. خب اینجوری به صورت مگنتی وای میسته که یقش هم مثلا خراب نشه. و این که ای گفتیم کوتولیتیه بیشتر شبیه این چیزا نیست، شکلات نه پولسیا. این یکی بکنم برای خوش آمدگویی. نه این یکی یه دونه لنز وایده. او آره که این دستگاه رو میشه درش بیاری لطفا. وقتی که دستگاه رو روشن میکنی و میخوای که به عنوان مثال یه دید وایدتر و بزرگتری و همینطور یه جورایی محافظت داشته باشه اینجوری به صورت مگنتی روش نصب میشه، یه ویدیو وایدتری بهتون میده و خیلی تقریبا میشه گفت 20 درجه دید بازتری بهتون میده. خیلی راحت هم میتونید همینجوری ازش جداش کنید. و اینا خلاصه تفاوتشه با پک عادی و پک معمولیش. دیگه چیز دیگه ای نداره و یه کیف عادیه و چند تا استیکر. البته بذار استیکراشو شاید بچه‌ها دوست داشته باشن ببینن. بیا اینا رو چیز می‌کنیم به دوربین نشون بده، فکر کنم اینجا بهتر بشه دیدش. این یکی خود دیجیایه مثلا برای جذابیت این مال کوادکوپترش و این چیزاست. اینا هم رو رم نصب میشه، رو هارد و رم و اینا. اینو یه دقیقه آره دوستان نکشی. و این هم یه دونه دیگه دیجیایه دیگه. و اگرم که دوست داشته باشن بچه‌ها حالا نمونه‌های کار کردنشو دیگه میبینن. آره چجوری مثلا میشه باشون کار کرد و اینا، اونا رو میتونیم براتون بگیریم. فقط بیا به نظر من بریم سراغ بخش جذاب و دوست داشتنی. این برو جلو بگی به نظرم. بلند شو. آره Oh my god. ببخشید یهو شد. خب اوی چه حالی بیا به چسبانم آره. و خلاصه اینا رو براتون اکتیوش میکنیم و در ادامه خواهید دید که چجوری تو پشت صحنه فیلم ها معلوم میشه دیگه کار با. آره کار باهاشو اینا رو کلا براتون انجامش میدیم و نشونتون میدیم که چجوری قراره کار کنیم باش. این صفحه‌ش هم بچرخون بچه. صفحه‌شو آره این هم صفحه‌اش که حالا دیگه منوی اصلیش اومده و چجوری بعد اکتیوش کنیم. بعد اکانت بسازین توی اپ DJI رو گوشیتون نصب میکنین، توش اکانت میسازید، وصلش میکنید به دوربین یه چیز و جا مموریو رم آها که باید توش باشه و آره بچه‌ها باید کلا یه رم جداگونه بخرید برای این داستان و
یه جورایی میشه گفتش که یه بودجه خوبی هم باید برای اون بذارید کنار که حالا من خودم به شخصه در حال حاضر یه دونه رم 128 200 مگابایت بر 90 مگابایت بر ثانیه خریدم. حدود قیمتی اینا امروز که من خرید کردم این دیوایس رو پک کمبو رو 47,900 قیمت دادم به من، یعنی بهترین قیمتی که تونستم خرید کنم و رمم هم 128 و 1,300,000 شد هزینه‌اش. که حالا آره بچه‌ام بدونن اگر میخواین که یه رم ضعیف‌تر بخرید بدونید که به دوربینتون فشار میاد و یه جورایی سخت کار کردن باش، چون سرعتش باید بالا باشه برای دوربین که کارایی خیلی بهتری براتون داشته باشه. و اگر هم حالا آدمی هستین که دیر به دیر خالی میکنید رمتون و کارایی خیلی بیشتری میخواین داشته باشه واسهتون، بدونید که باید هزینه خوبی بدین، یعنی در حدی که تا 1 ترابایتش رو حدود 10 میلیون باید هزینه کنید بابتش. خیلی خوشحالم که از الان به بعد قراره کنار ما باشید. امیدوارم که تو ویدیوهای بعدی هم کار کردن با این دستگاه رو بتونید ببینید، هم خود واقعی ما رو بهتر بشناسید. دقیقاً. بچه اگرم با سوالی داشتین، حالا اطلاعات ما محدود بود تا همین حدی که خرید کردیم، بازم به ما بگید، ما اگه بلد باشیم جوابتون رو حتما میدیم تو کامنت ها، اگرم نه تحقیق میکنیم و یه ویدیو دیگه اصلا براتون میسازیم اگه علاقه داشته باشیم به اینجور چیزا که چجوری خرید کردیم، چجوری شماها میتونید خرید کنید و چیزی که به دردتون میخوره رو بشناسیم که یه راهنمایی کامل باشه براتون، یه راهنمایی کامل و جامع. با ارادت، خدا نگهدار.